راد توی، داد توی، عاشق فریاد توی، مست توی، هست توی، ساقی مهراب منم. درود دوستان، وقت بخیر. از برند لوکس امواج عطر اینتلید با افتخار تقدیم دوستان می شود. تضادی از اختلال و آرامش و خلاقیتی حرفه‌ای از کاربرد صمغ مر و بخور در عطرسازی، عطری چوبی، اسپایسی، چرمی، بازتابی از تحمل سختی ها و رنج ها برای رسیدن به رضایت و موفقیت و بازسازی جانانه ای از رایحه‌ای شرقی به رایحه‌ای مدرن، مخصوص دوستانی که لازم می‌دانند عطرشان فریاد بزند. پایدار و سربلند باشید.